عرض سلام و تبریک سال 2024 و آرزوی سلامتی دوستان و سربلندی ایران و با سپاس فراوان از استاد دانشمند آقای دکتر محمد نوید بازرگان، هیئت مدیره و کمیته فرهنگی کانون ایرانیان اتلانتا و دوستان و سرورانی که در طی سالهای متمادی برنامه های زومی ما را شرکت کرده، به اطلاع می رساند که کانون فرهنگی ایرانیان اتلانتا مرکزی غیر سیاسی، غیر مذهبی، مستقل و صرفا فرهنگی است که با کمک های مالی ایران دوستان و شهری شما اعضای محترم به مدت 35 سال که به زودی 36 سال خواهد شد به فعالیت های فرهنگ خود ادامه داده است. با کمک های مالی و عضویت از کانون فرهنگی ایرانیان اتلانتا حمایت. حال می رسیم به اصل قضیه برنامه امشب که یک معرفی مختصری از آقای دکتر بازرگان می کنم. دکتر محمد نوید بازرگان در تهران متولد شده و دانش آموخته زبان و ادبیات فارسی هستند و با مدت 12 سال استاد رشته زبان و ادبیات فارسی در دانشگاه آزاد بودند. ایشان سردبیر سابق نشریه دانشگاهی فرهنگ و ادب، عضو هیئت تحریریه نشریه ادب حماسی، عضو گروه نویسندگان مرکز دایرة‌المعارف بزرگ اسلامی، عضو گروه نویسندگان دانشنامه زبان ادبیات فارسی، دبیر علمی همایش بین‌المللی هزارمین سالگرد سرایش شاهنامه فردوسی در مرکز همایش رایزن در سال 2011، دبیر علمی همایش بین‌المللی بزرگداشت‌های اندیشه‌های مولانا جلال الدین بلخی در مرکز همایش‌های رایزن در سال 2009 بودند. عمده پژوهش‌های ایشان در دو زمینه عرفان و اساطیر ایرانی است که به صورت مقالاتی به ویژه در دانشنامه‌ها و دایرة‌المعارف‌ها انتشار یافته. دکتر بازرگان با اخذ یک بورس پژوهشی از دانشگاه هاروارد در سال 2003 الی 2004 توانستند مطالعات خود را در حوزه ادبیات پیش از اسلام گسترش بخشند. ایشان در سال 2013 برای استفاده از فرصت مطالعاتی به دانشگاه نورثریج کالیفرنیا رفتند و مدت 2 سال در این دانشگاه به پژوهش پرداختند. دکتر بازرگان از سال 2015 تا کنون در دانشگاه مریلند به دعوت مؤسسه روشن مشغول تدریس در حوزه ادبیات فارسی در 3 بخش ادبیات کلاسیک، ادبیات مشروطه و ادبیات معاصر فارسی می باشد. امشب آقای دکتر بازرگان درباره سعدی، زمانه و زبان او صحبت می فرماید. از طرف کانون فرهنگی ایرانیان اتلانتا و کمیته فرهنگی و دوستان حاضر در این جلسه از شما کمال امتنان رو داریم. افتخاری است که به ما دادید. خواهش میکنم بفرمایید. ما سراپا گوش هستیم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز. من این دومین بار هست که در جمع دوستان فرهیخته آتلانتا هستم، در جمع دوستان فرهیخته کانون، به لطف خانم دکتر ورزگر، و خیلی خوشحالم که یه بحث دیگری رو با شما خواهم داشت. اون دفعه نخست موضوع صحبتمون راجع به شاهنامه فردوسی بود و یکی از داستانهای مشهور شاهنامه فردوسی و آموزه هایی که میشد از اون داستان گرفت، و این جلسه میخواییم راجع به سعدی قدری صحبت بکنیم. موضوعی که خدمتون تقدیم شده در واقع موضوع زمان و زبان سعدی است. البته این یه موضوع خیلی گسترده ایه و واقعیتش اینه که یک بحث خیلی خیلی مستوفایی میطلبه اگه بخوایم راجع به تأثیراتی که زمانه سعدی بر زبان سعدی گذاشته، در حقیقت باید گفت بر ذهن و زبان سعدی گذاشته، گفتگو کرد. من امروز میخوام که یکی از این تأثیرات رو بر بشمرم و خب البته میشه
اینها رو تقسیم کرد به چندین جلسه. خب این جلسه در واقع میخوایم راجع به مسئله آزادی و آزادگی در اندیشه سعدی صحبت بکنیم. در واقع یکی از تأثیراتی که زمانه سعدی بر زبان او و بر ذهن او بر جای گذاشته. بذارین از یک حکایت شروع کنم. در بوستان سعدی حکایت جالبی هست از کت خدایی که با پسرش داره در راهی میرن و ناگهان با موکب شاهی و یک لشکر پرشوکتی مواجه میشن. اینجوری شروع میشه که رئیس دهی با پسر در رهی گذشتن بر قلب شاهنشاهی. پسر چاوشان دید و تیغ و تبر، قباهای اطلس، کمرهای زر، غلامان ترکشکش یلان کماندار نخچیرزن، غلامان ترکشکش تیرزن. خلاصه این لشکری که داشت رد میشد در واقع ستون اسواران مسلح بود که داشتن میرفتن و پهلوانانی در این لشکر بودن و همه کاملا مسلح. بعد این پدر که در واقع حالا کت خدا هم هست با دیدن این جمعیت و این هیبت و هیمنه‌ای که این لشکر داره ترسید و یه جایی رفت و پنهان شد. وقتی که این ستون اسواران مسلح گذشتن، پسرش اومد بهش گفت که پسر گفتش آخر بزرگ دهی، به سرداری از سربزرگان مهی، چه بودت که ببریدی از جان امید، بلرزیدی از باد هیبت چو بید. آخر ناسلامتی تو کت خدایی، چی شد اینقدر ترسیدی؟ چطور اینقدر لرزه بر اندامت افتاد؟ بعد اون حالی پاسخ خیلی بانمکی میده، گفت بلی، گفت سالار و فرمانده هم، ولی عزتم هست تا در ده هم. یعنی مادامی که تو ده هستم، البته من که از خدام و سرور و سالارم، ولی به محضی که از ده میام بیرون به پایتخت نزدیک میشم یه جای دیگه، اون شوکت و پایه رو دیگه ندارم. در این داستان هرچند که حالا سعدی نتیجه دلخواه خودش رو میخواد بگیره و در حقیقت میخواد بگه تواضع و خشیت در برابر پروردگار و عظمت پروردگار و اینا، ولی ما کاری به نتیجهش نداریم. من میخوام بیشتر توجه من معطوف این ستینگ و این صحنه آرایی است و در حقیقت این حادثه‌ای که این پسر و پدر شاهدش بودند. و در آثار سعدی ما دائما با این دیالوگ های پدر پسری برخورد میکنیم که حالا فرصت نیست، اگه فرصتی بعدن پیدا کردیم راجبش میگم، که اینم در نوع خودش جالبه. سعدیه که اینقدر دیالوگ های بین پدر و پسر داره که خب اکثرا جالبه. ولی میخوام بگم که هیچ دور از ذهن نیست که خود سعدی در کودکی و یا فرزندان اون دوران بارها شاهد عبور این چاوشان سپاه و به قول سعدی این یلان کماندار نخجیرزن بوده باشن. واقعیتش اینه که سعدی در میانه یک ستیز آویز در یک دورانی از جنگ‌های بزرگ و کوچک متولد شده و شما کم و بیش باش آشنا هستین. راجع به سعدی سخن گفتن، البته اینو در مقدمه باید میگفتم که امر دشواری است، برای اینکه اکثرا چون سعدی زبان جاری ماست و حافظه مشترک همه ماست، راجع به سعدی همه یک اطلاعاتی دارن، حالا جسته و گریخته یا اینکه اطلاعات عمیق‌تری. و به هر حال کسی که راجع به سعدی سخن میگه باید خیلی حواسش باشه که یه وقت حرفی به گزاف نگه. واقعیتش اینه که این به هر حال عبور این سپاه در دورانی از جنگ‌های بزرگ و کوچک خیلی طبیعیه. احتمالاً سعدی وقتی که 5 سال داشته، 4-5 ساله که بوده، پنجمین دوره جنگ‌های میان ایوبیان و صلیبیان تازه آغاز شده. میدونید که مدتی است که در دوره که سعدی هست، گرچه که در تاریخ تولد سعدی همیشه شک هست، یعنی عده اون سال رو مثلا بردن به 585 و 6 و اینها، برخی تا حتی 606 پیش بردن، ولی چیزی حدود سال 600 قاعدتا باید سال تولد سعدی باشه. با مولانا اختلافی نزدیک مثلا 3-4 سال دارن و هر دو در یک دوره تاریخی زندگی میکنن. این دوره است که قبایل آسیای مرکزی نیرو پیدا کردن، مرکزیت پیدا کردن و نبردهای ملوک و طوایفی شکل گرفته.
اتابکان شکل گرفتن، اتابکان فارس و یزد و کرمان و شبانکاره و عرض کنم که مختلف، اینا همه به تشتت در منطقه دارن اضافه میکنن. از طرفی خوارزمشاهیان و غوریان و قراخوتاییان اینا هم با همدیگه در این منطقه درگیری دارن در خود خراسان، برای که از زمان به قدرت رسیدن خوارزمشاه ایران غربی یک پارچه در معرض این تلاطمات و استرابات سیاسی هست. خب بین امرای شام و مصر هم درگیری هست و بعدم حالا حضور پرتنش اسماعیلیه تو این منطقه باز اضافه میکنه به این تلاطم. به همه اینها باید بیافزایید حمله مغولها رو در سال 616 که ابتدای قرن هفتم هست، که در حقیقت سپتامبر 1219 است و حادثه‌ای که در حقیقت میاد تمام بحران‌های دیگر سیاسی رو تحت شعاع خودش قرار میگیره. به قول خود سعدی، حالا جهان در هم افتاده چون موی زنگی، یعنی کاملا یه جهان آشفته‌ای در برابر اوست. حالا دقت کنید، در این دوره بجز خونهای به هدر رفته و جانهای تلف شده بسیاری اسیر میشد. داشتم عرض میکردم که به هر حال در دورانی زندگی میکردیم که میکند سعدی که این دوران آشفته است و من یک یک برشمردم که چه داستانهایی در این دوره هست و آن رسیدم به اینجا که در حقیقت مسئله اسارت و اسیران و اینها و بسیاری خوب در این دوره اسیر می شدن و در یک تجارت هایی در بازارهایی که گفتم نخاسی هست اسمش به فروش می رفتن. بازتاب این دوره در اسناد کاملا نمایانه، در خود آثار نویسندگان این دوره می بینیم، ولی تصویر مشروحتر این بازار نخاسی رو در کتاب قابوسنامه ببینید که تألیف قرن پنجم هجری است و اونجا میبینید که عنصر المعالی برای فرزندش چطور جزئیات خرید مثلا غلامها و کنیزها رو از دقت در وضع لثه و دندان گرفته تا نمیدونم استحکام قزروف و ماهیچه و اینا شرح میده با همون ظرافت و دقتی که قبلا مثلا در مورد خرید اسب و استر و چارپا و اینا شرح داده بوده. جالبه که یه جا این جمله رو داره میگه: چون خواهی برد خری هوشیار باش که آدمی خریدن علمیست دشوار. توجه میکنین؟ یعنی سعدی در دوران خرید و فروش آدمیان زندگی کرده و این نکته ایست که در تحلیل شعر او و اندیشه او یک جایگاه مهمی داره. در حقیقت این حادثه بزرگ بر زبان او کاملا سایه افکنده، این واژگان و در حقیقت اون دایره واژگان یا وکبلری مثلا بنده، برده، خواجه، خداوند، غلام، طوق، کمند، قید، بند، نمیدونم اسیر، همین کلمه نخاس، اینا در آثار سعدی بسامد خیلی بالایی داره. اسارت انسان در این دوره البته تنها منحصر به این نیست. انسان در دوره سعدی بجز اینکه ممکنه که در عرصه نبرد اسیر بشه یا مورد شبیخون وارد واقع بشه، در یک مقیاس بزرگتری بسیار اسیر شرایط اجتماعی سیاسیه. فضای فکری کاملا فضای تقدیری است. به قول بیهقی گفت قضا در کمین است و کار خیش میکنند. انسان در دوره سعدی کاملا در اسارت یک تقدیری است که به شدت پیش بینی ناپذیره. از طرف دیگه دوران سعدی به گواهی کتاب‌های تاریخی که در اون دوره هستن، یکیش همین تاریخ جهانگشای جوینی است که میدونم خیلی باش آشنا هستن چون یکی از منابع مهم در دوره شناخت دوره مغول هست. این دوره آدم‌های دونپایه و دوران سیادت فرومایگانه در حقیقت. جوینی تو اون تاریخش تو همون مقدمش که مقدمه خیلی زیبایی داره و نثر مسجم هست، یه جا میگه اکنون
هر عزیزی تابع هر ذلیلی به اضطرار، و هر با تمییزی، با تمییز یعنی آدم با شناخت آگاه، و هر با تمییزی در دست هر فرومایه گرفتار است. این مسئله گرفتاری و دست بستگی، یعنی گرفتاری اجتماعی، رفته رفته انسانها رو از فاعلیت خودشون در سرنوشتشون کاملا مایوس کرد. مرحوم دکتر ذبیح الله صفا در اون کتاب مشهور خودشون حماسه و حماسه سرایی اونجا میگن که از این دوره به بعد عملا نگارش حماسه ها دیگه تعطیل شد، برای اینکه حماسه ها که خب در حقیقت اراده یک قومی رو به نمایش میذاشت در تحقق مفهوم وطن، حراست از تمامیت وطن و اینها، دیگه تمام شد، برای اینکه ایرانیان به طور کلی اعتماد به نفسشون رو بعد از این نبردهای پیاپی و شکستهای پیاپی عملا از دست داده بودن. به هر حال اینا همه مفاهیمی است که زیست جهان سعدی رو انباشته و به قول میشل فوکو یک دیسکورس قدرت رو در اون دوره پدید آورده. با همه این اوصاف، حالا به خود سعدی بخوایم بپردازیم، سعدی ما از دوران جوانیش تا ایام کهنسالیش در آثارش، در سلوکش، رفتارش، اندیشش، شما همیشه یک جور مبارزه با دست بستگی، مبارزه با سکون و اسارت رو میبینید. از همون 20 سالگی که شروع میکنه به مسافرت کردن، که خب این همیشه برای من که خیلی عجیبه، سعدی میدونه در کودکی پدرش رو از دست داده و این خانواده چطور حاضر میشن که این نوجوان رو یا این جوان مثلا 19، 18، 20 ساله رو به این سفر پر مخاطره گسیل کنن در یه منطقه پر آشوبی که از شیراز پاشه بیاد به بغداد و بخواد اونجا تحصیل بکنه، ولی به هر حال با شجاعت این کار رو انجام میده تک و تنها و میاد به این سفر. اصلا از همون ابتدا تا انتهای زندگیش دائما مشغول تغییر مکانه، تغییر موقعیته، و این سفرهای او اصلا اولین میخوام بگم نکته است که اشاره داره به این مبارزه با اسارت مکانی. یک کتاب مشهوری هست، میدونم که برخی از دوستان باش آشنا هستن، این کتاب متنی است به زبان پهلوی، که پهلوی اشکانی، که مرحوم هنینگ معتقد بود که از ادبیات پارتی گرفته شده و میدونی که از کهن‌ترین آثار ادبی ماست. اسمش هست درخت آسوری یا درخت آسوریگ. اینجا تو این کتاب که در واقع یه جزوه کوتاهی است، یه بز هست و یه درخت خرما که اینا دارن درباره منافع خودشون با همدیگه مفاخره میکنن و هر کسی میگه که من منافع بیشتری دارم. البته طبیعتاً خب چون نویسنده انسان هست، طبیعتاً منافعی که بر انسان هست برمیشوره. درخت خرما میگه من میوه نوبر دارم، در سایه‌ام پرندگان آسایش میکنن، نمیدونم از چوب من کشتی میسازن، چه و چه. نهایتاً هم میگه که از الیاف درخت من تناب میسازن که پای تو رو ببندن به یه جایی، بنابراین من نسبت به تو شرف دارم. بز هم در پاسخ درباره این که آدم ها از شیرش استفاده میکنن، از پوستش استفاده میکنن، از گوشتش بهره میگیرن و سفره های جشن رو با گوشتش آراسته میکنن، میگه و در پایان یه نکته بز اضافه میکنه که در حقیقت در این مناظره پیروز میشه. اون نکته که بز اضافه میکنه اینه، میگه من در کوهستانهای خوشبو چرا میکنم و از گیاهان تازه میخورم و از چشمه های پاک مینوشم، در حالی که تو همچون میخی بر زمین فرو رفتی و نمیتونی حرکت بکنی. توی اون متن اومده بعد از این گفتگو، توی اون متن اومده میگه بز به پیروزی شد، یعنی به خاطر گفتن این استدلال بز پیروز شد. بعدها البته دکتر ماهیار نوابی، مرحوم نوابی، این رو به فارسی ترجمه کرده بودن. احسان طبری این رو به شعر در آورده بود، شعر جالبی هم، یه چیزی بین شعر نو و شعر کلاسیک. چراگاه هم همه خوشبو به کهسار، فلک فرسا گیاه تازه آنجا میچرم وارسته از غم‌ها. بعد آخرش میگه توی چون میخ جولاهان به خاکی گرم کوبیده. ببینید این داستان بجز این که مناظره دو تمدن رو گفتن نشون میده، یعنی دو تمدن ایران و آسور رو نشون میده
و یا به بیان دیگه مناظره میان دو سبک زندگی مبتنی بر اقتصاد کشاورزی و اقتصاد شبانی رو داره نشون میده، از منظری متفاوت نشون دهنده پیروزی حرکت بر سکون هست. تفوق حرکت بر سکون اون مفهوم مرکزی است که در ژرف ساخت اندیشه سعدی کاملا به چشم میخوره. نه فقط زندگیش پیوسته سفر و ملازم حرکت و ایناست، که حتی شعر سعدی هم شعر کاملا متحرکی است. تأکیدی که نویسنده‌ای مثل سعدی بر حرکت و رفتار در شعرش داره، این بسامد رو کاملا در این واژگان رو در شعرش بالا برده. حرکات البته متناسب و موزون. جالبه که در شعر سعدی درخت سرو میدونید خیلی برجسته است. درخت سرو نماد آزادگی است در شعر سعدی. ولی جالبه که این درخت برخلاف اون درخت آسوری به تعبیر سعدی به رفتار آمده است. یعنی درخت سروی که نماد معشوقه در این که بلند بالا و موزون هست و متناسبه، ولی به رفتار آمده، این حرکت میکنه. میگه توی آن یا سرو بستانی به رفتار آمده است. آن سرو که گویند به بالای تو باشد هرگز به چنین قامت و رفتار نباشد. رفتار اینجا به معنی همون روش، راه رفتنه. سرو بلند بین که چه رفتار میکند، یا سرو ایستاده به چطور رفتار میکنی. این تعبیرات زیاده. خب به هر حال سعدی در همون 20 سالگیش اون سفرش رو شروع میکنه، از به بغداد میره و شعرهایی که مربوط به اون مسافرتش هست نشون میده که خب عزمش جدی بوده. شعرهای نظیر اون میروم و سر حسرت به قفا مینگرم، خبر از پای نداری که زمین میسپرم. گرچه در کلبه خلوت بودم نور حضور، هم سفر به که نماند است مجال حضرم. و از این قبیل. سعدی وقتی بر میگرده به شیراز بعد از 30 سال مسافرت، باز هم در شیراز خیلی بند نمیشه. من یه مقاله نوشتم که چرا سعدی برای بار دوم از شیراز مهاجرت میکنه. معمولا اشخاص نمیدونن که سعدی یک بار دیگه هم از شیراز رفت، منتها این دفعه خیلی دلگیر بود. دلم از صحبت شیراز به کلی بگرفت، وقت آن است که پرسی خبر از بغدادم. راجع به این من یه مقاله نوشتم که اینجا حالا مطرح نمی کنم، ولی در اختیار گروه قرار میدم که اگر خواستین دوستان استفاده بفهمن. به هر حال درباره این که آیا واقعا سعدی، من یه پرانتز فقط اینجا باز بکنم، آیا سعدی اصلا این سفرها رو رفته یا نمیدونید، معرکه آراس خیلی راجع به این سخن گفتن که آیا سعدی اصلا این سفرها رو رفته، اینا کاملا اینا واقعی هن یا اینکه خیالی هن و ناشی از قصه پردازی های سعدی هن. مرحوم مجتبی مینوی درباره برخی از حکایات میگفتن که شک نیست که قصه بیش نیست، مثلا همون سفری که به هندوستان رفته و کشتن اون هندوی بت پرست اینا. حالا در مقابلش یه کسایی هم مثل مرحوم هنری ماسه بودن که برای تک تک حکایاتی که سعدی آورده دنبال حکایات تاریخی گشتن و دلایل متقنی هم برای هر کدومش پیدا کردن، و که حالا وارد اون بحث نمیشن. شاد روان بهار، ملک و شاری بهار، سعدی رو متأثر از مقام نویس ها میدونست، مثل بدیع الزمان همدانی اینا، که در حقیقت قصه پردازی میکنن. اینو دکتر جلال متینی هم توی متنی ازشون یه بار دیدم که گفته بودن که بسیاری حکایت ها به ترازوی مقام نویسی برکشیدن نیست. به هر حال امروزه من برای اینکه وارد این بحث نشم، چون خودش موضوع مستقل یه گفتگوست و جالبم هست، ولی همینقدر به شما بگم که این یک قول مورد توافقی است امروزه که حکایت های سعدی نه دقیقاً سوانح واقعی زندگی اوست، مثلا تکیه از سفرنامش باشه یا خاطراتش باشه، و نه یک سر دروغ بافی. در حقیقت آثار سعدی محصول 3 رکن مختلفه: 1. تجربه زیسته خودش، 2. تخیل ادبیش، و 3. مسموعاتش، یعنی اونایی که شنیده از اینا. و همه اینها رو با یک شیرین زبانی خاصی در خدمت افاده مرادش میگیره و اینکه مقصودی رو که میخواد برسونه. به این ترتیب همیشه میشه در حدود و ثغور جغرافیای سفرهای سعدی شک کرد، ولی در مسافر بودنش تردیدی
نیست. دلایلش هم زیاده. یکیش من به اجمال بخوام بگم، اصلا شما ببینید جدای از اشعاری که دائما هی اشاره میکنه که من سعدی دیگر بار از وطن عزم سفر کردی چرا، نمیدونم بسیار سفر باید تا پخته شود خامی، نه سعدی سفر کرد تا کام یافت، از اینا خیلی بسیار زیاده، ولی از اینا که بگذریم، اصلا تو شعر سعدی یک دیسکورسی، یک گفتمان مسافرت اصلا غلبه داره. یعنی تکرار این وکبلوری کجاوه، کاروان، ساروان، جرس، قافله، نمیدونم شتر، محمل، اینا تمام دیوان سعدی رو گرفته. یار بار افتاده را در کاروان بگذاشتن، نمیدونم ساربانا جمال کعبه کجاست که بمردیم در بیابانش، کاروان میرود و بار سفر میبندند. مثلا میخواد بگه که، یا مثال هایی که میزنه معلومه که این آدمی است که دیدار یار غایب دانی چه ذوق دارد، ابری که در بیابان بر تشنه ای ببارد. اینو فقط حال این حال رو کسی میفهمه که در بیابان گرفتار تشنگی شده باشه. یا مثلا رفتی و رفتن تو آتش نهاد بر دل، از کاروان چه ماند جز آتشی به منزل. میبینید تمام تصاویر، تصاویر کاروانی است، تصاویر سفره. بعدم خب مثلا اینکه اینقدر سعدی درگیر مفهوم غربته و اینو کاملا خب کسانی که مهاجرت کردن خوب میفهمن. مهاجرت نوعی از تخیل رو ایجاد میکنه که آفرینش هنری رو دستخوش تأثیر قرار میده. مثلا مفهوم بازگشت به سرزمین مادری معمولا در آثار مهاجرین خیلی زیاده، اینو کاملا شما در سعدی میبینید. روشنه که یک هنرمند دور از وطنه، هر که را در خاک غربت پای در گل ماند ماند، گو دگر در خواب خوش بینی دیار خیش را. یا مثلا این ابراز علاقه که خوشا سپید دمی باشدان که بینم باز، رسیده بر سر الله اکبر شیراز، بدیده بار دگر آن بهشت روی زمین که بار ایمنی آرد نه جور قحط و نیاز. ببینین یعنی آدمی است که معلومه که طعم قحطی نیاز رو که چشیده و تشنه اون ایمنی است که در مثلا شهر خودش داشته. مرا زمانه ز یاران به منزلی انداخت که راضیم به نسیمی که از آن دیار آید. به هر حال روشنه سعدی هم یک غربت گزیده است، چون خودش غربت رو انتخاب کرده، خودش عاشق مسافرت و ماجراجویی هاست، هم غربت گزیده است هم غربت گزیده است، مثل بسیاری از ماها که از آفات غربت و مهاجرت و اینها و این ناپیوستگی، این سرگردانی و بیمرکزی که معمولا وضع کسی است که از زادبوم خودش جدا شده و در یک زیست بوم دیگری به ناچار داره زندگی میکنه. برای همین در آثار سعدی دائما توصیه به رعایت حال غریب هست. شما در آثار هیچ شاعر دیگه نمیبینید اینقدر نگران آدمای غریب باشه. غریب درشتی کند بر غریبان کسی که نابوده باشد به غربت بسی. غریب آشنا باش و سیاح دوست که سیاح جلاب نام نکوست. تبه گردد آن مملکت عن غریب که از او خاطر آزرده آید قریب. این شعرها نمونه های زیاده، من اینجا رو نمیخوام چون پرانتزیس باز کردم دارم به جمعه مسافرتش میگم. به هر حال نهایتا مرگ هم برای سعدی سفر کردن به یه شهر قریبه. وقتی میخواد بگه که به زودی مثلا مفارقت خواهی کرد از این جهان، میگه سفر کرد خواهی به شهری قریب. اصلا جهان مردگان رو سعدی میگه قریبستان. تا که در منزل حیات بود سال دیگر که در غریبستان. بگذاریم، این پرانتز اینجا میبندم، برمیگردم به اون دوگانه اسارت و آزادی. داشتم اینو میگفتم که در دوران سعدی ما با این گفتمان روبرو هستیم، گفتمان اسارت که نتیجه این آشفتگی سیاسی اون دوره و جنگ های مکرره، و مسئله مفهوم آزادی، در واقع دوگانه این به اصطلاح باینری اپوزیشن بهش میگن، جفت های متضاد معنایی، که بعضی شعرا رو اصلا با بررسی این جفت های متضاد معنایی میشه فهمید که دقیقا
فقرات اندیشهشون چیا هست. در مورد سعدی آزاده، ببخشید، آزاد، بله، آزاد و اسیر در واقع این دوگانه است که دائما تکرار میشه. اون وقت آزادگی رو، کلمه اسارت حدود 80 بار و آزاده و آزادگی حدود 60 بار در آثارش تکرار میشه. این اصلا بی‌نظیره، یعنی در آثار دیگران شما اصلا چنین تعدادی رو نمیبینید. آزادگی رو سعدی در دو معنا تبلیغ میکنه. خوب دقت کنیم، یکی در معنای استغنا و قناعت و دیگری مفهوم کرامت. حالا یعنی چی؟ میگه که آزادگان در این دوران وانفسا، در این دوران گرفتاری ها، در این دوران جنگ و ستیز و کمبود و قحطی و بیچارگی که ما الان دوچارش هستیم، ما دو دست آزاده داریم و دو دست انسان داریم که اینا به صفت آزادگی منسوب هستند. یکی توهی دستانند و یکی توانگرانند، یعنی ناتوانان و توانگران. آزاده توهی دست، آزاده توانگر. گاهی بهشون میگه آزاده ایستاده و آزاده افتاده. راه نیکمردان آزاده گیر، چو استادهی دست افتاده گیر. البته سعدی خودش رو جز افتادگان به حساب میاره. سعدی افتاده است، آزاده، کس نیاید به جنگ افتاده. در واقع حرفش اینه، میگه آدم های این دوره، آدم های آزاده در این دوران یا متنعمن، ثروتمندن یا محتاجن. طبیعتا بخش عمده از مردم محتاجن. اگر خداوندان جاه و زر و مال هستن، اگه ثروتی دارن، شرط آزادگی کرامت و دستگیری مستمندانه. حالا چرا بهشون میگه آزاده؟ برای اینکه از نظر سعدی اینها آزادی از کمند رفاه و ثروت دارن، قدرت انصراف از مال یا بخشی از ثروتشون رو به دلیل عواطف انسانی دارن. توجه میکنی؟ قانعان و کریمان، این دو دسته، چون از مال آزادن، مال اونها رو تو بند نگه نمیداره. دسته دوم مستمندانن. میگه مستمندان هم در این شرایط باید قناعت پیشه کنن و به خاطرشون باشه که در این دوران وانفسا بینوایی بهتر از مذلت خواستن از دون مایگان است. یعنی بینوایی و فقر نباید باعث بشه که ما شخصیت انسانی خودمون رو زیر پا بذاریم و مناعت طبعمون رو بفروشیم به صاحبان قدرت، به صاحبان ثروت. اینم یه نوع دیگری از آزادگی است. گفت نانم افزود و آبرویم کاست، بینوایی به از مذلت خواست. یعنی در شرایطی که خواهش از دیگران از آبروی انسان میکاهد، این التجا به این آدمای دونمایه، مخصوصا چون گفتیم که این دوران نوکیسگان هست، دوران نودولتانه که اومدن و به عریکه قدرت نشستن. خب اصلا در بوستانش سعدی بابی رو اختصاص داده دیگه، باب قناعت. قناعت رو سعدی اینجا اصلا مترادف توانگری میبینه. ای قناعت توانگرم گردان که ورای تو هیچ نعمت نیست. وقت مثال داره، مثلا جوان مردی که در جنگ تاتار جراحت شدیدی داره ولی حاضر نمیشه از بازرگانی بدنام نوشدارو بگیره، حاضر نمیشه. جملش اینه، میگه اگر خواهم دارو بدهد یا ندهد، اگر دهد منفعت کند یا نکند، باری خواستن از او زهر کشنده است. و نمونه های بسیاری میاره دال بر این که سگ همچون خودی نبودن و سر در برابر فرومایگان خم نکردن و عطای اونها رو به لقای اونها بخشیدن. اصلا این رو، این جمله که ضرب المثل شده، از اینجا آورده. عطای این آدم های دونپایه رو به لقاشون باید بخشید. این در باب 11 باب قناعت گلستانه. تن به بیچارگی و گرسنگی بنه و دشت دست پیش سفله مدار. یا جای دیگه، آب حیات اگر فروشند به آب روی. این بازی های زیبایی که سعدی با این کلمات میکنه. آب حیات اگر فروشند به آب روی، دانا نخرد،
این قرار باشه آبرو بدی، آب حیات بخری، آدم دانا چنین معامله رو وارد نمیشه. آزادگان حالا اگه صاحب مکنت هستن، آیین جوانمردی حکم میکنه که تو این موقعیت که سعدی بهش میگه قحط سال دمشقی، به دیگران اکرام کنن. اون قصه معروف قحط سال دمشق رو که یادتون هست، فکر کنم همه ما در دوران مدرسه اینو خوندیم. ولی شما یه بار دیگه دقت کنید به مضامینی که تو این شعر سعدی به کار میبره، بسیار بسیار زیباست. و ببینید که نگاهش و تکلیفی که برای توانگران ترسیم میکنه چیست. چنان قحط سالی شدن در دمشق که یاران فراموش کردن عشق. عشق منظورش همون شفقت انسانی ها، چون در دوران سختی معمولا اون کامپشن و شفقت انسانی از بین میره. چنان قحط سالی شدن در دمشق که یاران فراموش کردن عشق. چنان آسمان بر زمین شد بخیل که لب تر نکردن زرع و نخیل. نبودی به جز آه بیوه زنی، اگر بر شدی دودی از روزنی. چو درویش بی برگ مانده درخت، قوی بازوان سست و در مانده سخت. خلاصه این مقدمات رو میگه، بعد میگه در آن حال پیش آمدم دوستی، و از او مانده بر استخوان پوستی. اگرچه به مکنت قوی حال بود، اگرچه ثروتمند بود، خداوند جاه و زر و مال بود. بدو گفتم یار پاکیزه خوی، چه درماندگی پیشت آمد بگوی. بخندید بر من که عقلت کجاست، چو دانی و پرسی سؤالت خطاست. نبینی که سختی به غایت رسید، مشقت به حد نهایت رسید. بدو گفتم آخر تو را باک نیست، خوشت زهر جایی که تریاک نیست. گر از نیستی دیگری شد هلاک، نیستی یعنی نداشتن، فرق. گر از نیستی دیگری شد هلاک، تو را هست بط راز طوفان چه باک. مرغابی که از طوفان باکی نداره که. نگه کرد رنجیده در من، به نظرم واقعا یکی از زیباترین بخش، همیشه من اینو گفتم، یکی از زیباترین بخش های متون سعدی است و زیباترین بخش های ادبیات فارسیه. نگه کرد رنجیده در من فقیه، نگه کردن عاقل اندر سفیه. که مرد در چه بر ساحل است ای رفیق، نیاساید و دوستانش غریق. من از بینوایی نیم روی زرد، غم بینوایان رو خم رنجه کرد. فوق العاده زیباست. اون وقت نمونه های متعددی از کسی که مثلا یک انگشتر چند ده قیراتی داره و این رو میره میفروشه، بهش میگن آخه چگونه این گوهر گرانبها رو از دست دادی؟ میگه خب وقتی مردم تو این شرایطن، مگه من میتونم این انگشتر رو دستم بکنم؟ اینو فروختم برای اینکه به مستمندان برسه. نمونه های از این قبیل که خیلی زیاده. و جالب اینه که سعدی اولین سخنوری است که در شرایطی که میدونید همیشه در ایران مسئله ثروت مذموم بوده، سرمایه دار همیشه محکوم بوده، برای اینکه متهم بوده به دنیا پرستی، دنیا خواهی و مثلا عرض کنم که پیروی کردن از تمنیات نفسانی و از این حرف. شما سعدی اولین کسی است که در تاریخ ادبیات ما یک دفاع جانداری از ثروت، سرمایه و سرمایه دار میکنه. توی همون جدال سعدی با مدعی که در بیان توانگری و درویشی است، اصلا اونجا خود سعدی هست و یه نفر که در واقع درویشه و ناسزا میگه به توانگران، و سعدی در دفاع از توانگران وارد بحث میشه و بعد این نزاع رو به پیش داوری میبرن. اونجا سعدی میگه اگر قدرت جود است و گر قوت سجود، توانگران را به میسر شود که مال مزکا دارند و جامعه پاک و عرض مسون و دل فارغ و قوت طاعت در لقمه لطیف است و صحت عبادت در کسوت نظیف. مذمت اینان روا مدار که خداوند کرمند. خب بعد البته نزاع میکنن و دعواشون میشه. میخوام بگم که آزادگان از دید سعدی خلاصه دو دسته، درویشان و منعمان، ایستادگان و افتادگان. خودش در یک شعری داره که اینو کاملا مشخص میکنه، یه قناعت است و مروت نشان آزادی. نخست خانه دل وقف این
دوگانه کند. جالبه که توجه سعدی نسبت به دستگیری دیگران، به ویژه در دوران خودش گرسنگان، کسانی که حتی نانی برای خوردن ندارن، براش خیلی مهمه. یه قصه ای داره که واردش نمیشم، مفصله. بله نکته بود. بله عرض کنم یه قصه ای داره که واردش نمیشم، ولی اونجا میگه که یه کسی که ادعای مثلا عرفان و کرامت و اینا میکنه، میگه رفتیم به دیدن اون، هم گرسنه بودیم، مدت ها در سفر طول کشیده بود تا رسیدیم به نزد او، ولی خب دو روز اونجا بودیم، ولی اصلا از ما به لطف و لبق گرم رو مرد بود، یعنی آدم چرب زبانی بود، ولی دیگدانش عجب سرد بود از ما پذیرایی نمیکرد. نهایتا اونجا نتیجه میگیره سعدی که آره، کرامت جوانمردی و ناندهی است، مقالات بیهوده تبل توهی است، مقالات بیهوده تبل توهی است. حالا اینجا باز من ناچار یک پرانتز دیگه باید باز کنم، برای اینکه ممکنه برای شما این سوال پیش بیاد، و معمولا برای اشخاصی که راجع به آزادی و این در حقیقت جایگاه آزادگی در شعر سعدی صحبت میکنین، بلافاصله ممکنه بپرسه که خب حالا اینا با این مدحهایی که سعدی گفته در مورد پادشاهان و در مورد بزرگان و صاحبان قدرت چجوری جور در میاد؟ یعنی وقتی ما میگیم که این روحی آزادگی وجود داره، اون وقت این قطعات مدحی چگونه قابل توجیه هست؟ خیلی به سرعت بگم، سرشتر گم نکنیم، این رو باز میگم تو پرانتز هست. ببینید سعدی، اینو به خاطر بسپرید، سعدی در کل دیوانش 13 تا غزل و قصیده متضمن مدح داره که نسبت به 600-700 غزل و قصیدهش قابل توجه نیست، یعنی چیزی حدود 2%. اینو حالا اگه مقایسه کنید با شعر نظامی، نمیدونم جمال الدین عبدالرزاق، امیر خسرو دهلوی، خاجو، امثال هم، میبینید که خیلی متفاوته. این یه نکته. دوم اینکه غزل تمام مدحی نداره، یعنی بخشی از شعر در منقبت شخصی است، ولی تمام پیکره اون شعر به ذکر عبرت‌های تاریخی و حکمت‌های زندگی می‌پردازه و نصیحت‌گویی است. مثلا اون ستایش محمد جوینی، 54 بیت اولش تماماً موعظه است و اندرزه. یا یه قصیده دیگه داره 24 بیتش نصیحت و اندرزه، 4 بیت مدح در انتها داره. یعنی این هم قابل قیاس با دیگران نیست. سوم اینکه ببینید مدح‌های سعدی درباره قدرتمندان بی سر و پا نیست. چه کسی میتونه منکر اون سیاست مؤثر مثلا ابوبکر ابن سعد زنگی باشه که در با تدبیر سیاسی خودش فارس رو واقعا از حملات مغول حفظ کرد، از قتل عام فارس جلوگیری کرد؟ بسیار بسیار آدم سیاسی بود، در حالی که خراسان و بعضی شهرهای خراسان تماما قتل عام شدن و این مردم اونجا رو حفظ کرد. در واقع فارس و مثلا سرزمین آناتولی، همونجایی که مولانا و خانوادش بهش پناه بردن، اینا دو تا، و بعدم مصر، اینا مثلا 3 تا جزیره‌ای بودن که در میان این طوفان روبنده مغول جزایر امن محسوب می شدن. یکیش به دلیل خب همین سیاست هایی بود که این آدم داشت دیگه. مدح‌های دیگر سعدی متوجه مثلا برادران جوینی است. شمس الدین جوینی صاحب دیوان، خب این دانشمندی بود. عطا ملک جوینی مورخ، ادیب، سیاستمدار برجسته قرن هفتمه. خب اینا شخصیت‌های، مثلا همین شمس الدین بعد از ایلخان مغول دومین شخصیت تمام ایران بود. جالبه مثلا شما ببینید دانشمندی مثل خواجه نصیر در کتاب خودش در اون مقدمه راجع به این شمس الدین جوینی که سعدی مدحشو کرده جملات عجیبی داره. یعنی خواجه نصیر راجع به یه نفر اینجوری مدح بگه دیگه خوب بعد حسابشو کرد. قدوت و اکابر العرب و العجم، شمس الحق و الدین، بهاء الاسلام و المسلمین، مفخر الاشراف و الاعیان. بعد میگه ملجأ و مرجع ایران، بهش اینجوری لقب میده.
به هر حال چهارم هم این که در تضاد با عزت نفس نیست مطالبش، و جا به جا نکاتی که تو مدهاش داره، مثلا میگه مرا طبع از این نوع خواهان نبود، سر مدحت پادشاهان نبود، ولی نظم کردم به نام فلان، مگر باز گویند صاحب دلان که سعدی که گوی سعادت رو بود در ایام بوبکر بن سعد بود. من اصلا نمیدونم با چه جرأتی اینو گذاشته در مقدمه گلستان. تو همینایی هم که در حقیقت مدهایی هم که میگه، توصیه به تواضع، توصیه به عدالت و اینها زیاد هست. به نوبت ان ملوکن در این سپنج سرای، کنون که نوبت توست ای ملک به عدل گرای. اینا هم جملات مشهوری است. من فقط برای خاتمه این پرانتزی که باز کردم به این شعر سعدی اشاره کنم. شما ببینید همه حرف رو خودش زده و خیلی قطعه زیبایی هم هست. میگه گویان سعدیا به چه بطال مانده ای، میگه به من میگن که چرا انقدر بیکار موندی، چرا عمرتو به بطالت میگذرونی، سختی مبر که وجه کفافت معین است، تو که معلومه که چجوری میتونی در بیاری، پول در بیاری، این دست سلطنت که تو داری به ملک شعر، پای ریاضتت به چه در قید دامن است، یک چند اگر مدیح کنی کامران شوی، صاحب هنر که مال ندارد تغابن است. به من میگن یه دوتا مد بگو وضعت جور میشه دیگه. خیلی موجب حسرته که یه آدم صاحب هنری ثروتی نداشته باشه. آری، بعد این جواب سعدیه، آری مثل به کرکس مردار خور زنند سیمرغ را، که قاف قناعت نشیمن است، از من نیاید آن که به دهقان و کد خدای حاجت برم، که فعل گدایان خرمن است، گر گوییم که سوزنی از سفله‌ای بخواه، چون خارپشت بر بدنم موی سوزن است. گفتی رضای دوست میسر شود به سیم، این هم خلاف معرفت و رای روشن است، صد گنج شایگان به بهای جوی هنر، منت بر آن که میدهد و حیف بر من است، که از جور شاهدان بر منعم برند عجز، من فارقم که شاهد من منعم من است. فوق‌العاده است. و خب اینجا خودش همه این حرف رو زده. خیلی خوب، پرانتز بسته، برگردم به اون بحث خودم. حالا شما دقت کنین، این دوگانه آزادی و اسارت و این تأکیدی که سعدی بر مفهوم آزادگی داره، حالا شما وقتی میایین در شعر عاشقانه سعدی نگاه میکنید، یکو اصلا ورق برمیگرده. یعنی این شاعر ما که با این درجه از مناعت طبع و حس آزادگی در آثار خودش عملا نقش مبلغ آزادگی رو بازی میکنه، در قلمرو شعر عاشقانه خودش کاملا نقش اسیر رو بازی میکنه. یک عاشق مسلوب الاختیار کاملا، که زمام امور رو یک سر داده به دست معشوق، و عاشقی است که، یعنی شما مجموعه غزلیاتش رو که میبینید اینجوری ها، عاشقی است که انگار مقیم یک سرزمینی شده که دیگه قادر نیست ازش سفر کنه. این آدم عاشق مسافرت میگه عجب است اگر توانم که سفر کنم ز دستت، به کجا رود کبوتر که اسیر باز باشد، کجا روم که دلم پای بند مهر کسی است، سفر کنید رفیقان که من گرفتارم. شما برین دیگه، ما گرفتار شدیم. تصویری که سعدی از خود عاشقش به دست میده گرفتاری است که برای رفع گرفتاریش هیچ تدبیری هم در پیش نمیگیره. میگه که سعدی چو اسیر عشق ماندی، تدبیر تو چیست؟ ترک تدبیر. بندگان را نبود جز غم آزادی، و من پادشاهی کنم ار بنده خویشم خوانی. از این نمونه ها زیاده. کلمه اسیر و اسارت و مشتقاتش بالای 160 بار در دیوان سعدی تکرار شده. مرا کمند میفکن که خود گرفتارم، لویشه بر سر اسبان بی لگام کنن، من که خودم گرفتارم. و سعدی این اسارت رو دوست داره.
جالب اینه که این رو با آزادگی خودش در تضاد نمیبینه. لایقتر از امیری در خدمتت اسیری، خوشتر از پادشاهی در حضرتت غلامی. یا یه شعر مشهوری داره میدونید دیگه، اسیرش نخواهد رهایی ز بند، شکارش نجوید خلاص از کمند. و بعد این شعر که من از آن روز که در بند تو هم آزادم، پادشاه هم که به دست تو اسیر افتادم. یعنی چون اسیر افتادم پادشاه هم. اصلا اینجا اسارت یک فضیلت تلقی میشه. ببینید، یعنی در حقیقت نتیجهش اینه که سعدی در حقیقت گرامی ترین گوهر انسان رو که آزادیه در پای عشق قربانی میکنه. و این خیلی جالبه. یعنی عشق رو بر آزادی برتری میگذاره و این بندگی عاشقانه رو با آزادگی در تضاد نمیبینه. توجه میکنی؟ خیلی جالبه. یه شعری داره سعدی، شما ببینید، به نظر من باز اینم یکی از اون شاه بیتای سعدی است. میگه خلاص بخش خدایا همه اسیران رو. واقعا این دعای تاریخی ما ایرانیانه که همیشه بهترین دوستانمون و نخبه‌ترین یارانمون همیشه در بند و اسارت و زندان بودن. خدایا خلاص بخش، خلاص بخش خدایا همه اسیران را، مگر کسی که اسیر کمند زیبایی است. حالا شما اینو میتونید البته یه جور بهترم بخونید. خلاص بخش خدایا همه اسیران را، مگر کسی که اسیر کمند زیبایی است. ببینید یه نکته بهتون بگم، سعدی به طور کلی از اون سه تا مفهوم ارسطویی، افلاطونی ارسطویی، گرایش به حقیقت، گرایش به خیر، گرایش به زیبایی، این خیلی مشهوره دیگه، توصیه میکردن که انسان باید زندگیشو وقف این سه چیز بکنه: عشق به حقیقت، عشق به خیر یعنی نیکی در حق دیگران، و عشق به زیبایی. سعدی با حقیقت خیلی کار نداره، درگیر حقیقت نیست، مثل مولانا نیست که تمام دغدغه خاطرش مسئله حقیقت باشه، داستان فیل در تاریکی و اینا. توجه میکنین؟ سعدی حقیقت رو لغزان، نسبی و در حقیقت متغیر و غیرقابل دسترس میبینه. تمام همت سعدی متوجه اون دوتا عنصر دیگه است، خیر و زیبایی. دل مشغول دو مفهوم خیر و زیباییه. توصیه صادقانش به خدمت به خلق، نیکویی در حق دیگران، و ستایش یگانش نسبت به زیبایی، این واقعا وجه غالب آثار سعدی است. عشق به زیبایی در غزلیات عاشقانه سعدی خب مفهوم کانونی است دیگه. یه نکته دیگه هم اضافه کنم اینجا، یه نکته کوتاه دیگه هم اضافه کنم. ببینید چرا عشق، خب حالا چرا عشق یک بحث شاید نتونیم ازش نتیجه بگیریم، ولی این که سعدی عشق رو برگزیده و این اندازه مبلغ عشقه و بعد اون رو برتر از آزادگی قرار میده، اینها چرا این اتفاق افتاده؟ بخش عمده اشعار عاشقانه سعدی متوجه یک معشوقی است که ما هیچ نمیدونیم که این معشوق آیا واقعی بوده، آیا یه تعداد معشوق راستین بودن، یا اینم حاصل تخیل ادبی سعدی است، نمیدونیم. اما هرچی که هست، زیباترین نمونه های عشق انسانی رو سعدی تصویر میکنه، چون به هر حال انسان همیشه برای سعدی کانون توجهه. توصیفاتی که نسبت به معشوق سعدی داره در غزلیاتش، شما نمیفهمید که آیا این توصیفات زمینی برای یک معشوق آسمانیه یا توصیفات آسمانی برای یک معشوق زمینیه. هیچ روشن نیست، ولی به هر حال این عشق یک تمرکز فوق‌العاده به اندیشه سعدی بخشیده. شعر حافظ از حیث کانون‌های تمرکز نسبت به شعر سعدی خیلی پراکنده تره،
خیلی پراکنده است. شعر سعدی خیلی متمرکز تره. بر اینکه حادثه عشق یک حادثه به شدت تمرکز بخشه. یه چیزی در کانون و کیان هستی آدمی جا میگیره که تمام حواس انسان رو تمامیت خواهانه به خودش معطوف میکنه. عاشق یک تجربه ای پیدا میکنه و بعد روی اون تجربه کاملا متمرکز میشه. این چیزیست که سعدی دائما تکرار میکنه. المنت لله که دلم صید غمی شد، که از خوردن غمهای پراکنده برستم. توجه میکنید؟ غزل خیلی زیبایی داره، مطلعش اینه: چنان به موی تو آشفتم به بوی تو مست، که نیستم نظر از هرچه در دو عالم هست. بعد اونجا میگه که غلام دولت آنم که پایبند یکیست، به جانبی متعلق شد از هزار برست. رستن از هزار یعنی صحبت از رستن میکنه، رستن از یک تکسر. دگر به روی کسم دیده بر نمی باید، خلیل من همه بت‌های آزری بشکست. یعنی اون معشوق تمام بت‌های دیگری که من در زندگی داشتم همه رو شکست. به همین دلیل تمام، یعنی یک اشتغال دائم عشق ایجاد میکنه که سعدی دائما این رو ازش دم میزنه. درون خاطر سعدی مجال غیر تو نیست، چه خوش بود به تو از هر که در جهان مشغول. شما اگه این کلمه مشغول رو در آثار سعدی سرچ کنید، میبینید که چه اندازه این راجب آنچنانش به ذکر مشغولم که ندانم به خیشتن پرداخت. درباره این مسئله که در حقیقت تمرکز سعدی است، در حقیقت چیزی است که سعدی ازش دم میزنه و در حقیقت جز برکات عشق ازش نام میبره، تمرکز بخشی، بیشتر میشه سخن گفت. برای اینکه روزگار ما روزگار پراکندگی هاست، تکثر به اعلی درجه خودش در دورانی که ما زندگی میکنیم نسبت به تاریخ گذشته وجود داره. شما ببینید سفره رنگین جهان رو در قرن هفتم که سعدی زندگی میکرده با سفره رنگینی که الان پیش روی ما هست، از در تنوع عرض کنم که غذاها و پوشاک و مرکب و ساختمان زیست انسان و امکان سفرها، تمتع از لذات، اصلا قابل قیاس نیست. یک زندگی هزار بار رنگینتر، متنوعتر، که به قول اون بهای ولد پدر مولانا یه جمله‌ای داره، کتابی داره معارف، اونجا میگه تحصیل کمال مزه ها دشوار است. تحصیل کمال مزه ها خیلی دشوار هست. این یه کتابی هست به نام زندگی خوب، نشر نو چاپ کرده. من نسخه انگلیسیش هم دیدم، الان خاطرم نیست که چاپ کدوم انتشارات بود، ولی میتونم اون کتاب فارسی رو توصیه کنم که بخونید. خیلی کتاب خوبیه، زندگی خوب از مارک ورنن. اونجا نقل میکنه از یک فیلسوف اتریشی به نام ایوان ایلیچ، میگه که این خیلی مرتبطه با این بحثی که امروز ما داریم. میگه در جهان امروز که وفور گزینه هاست، جهان وفور گزینه ها و انتخاب ها، تنها هنگامی میتونیم به آزادی برسیم که برخی گزینه ها رو کنار بگذاریم. کشف این که ما بدون آن گزینه ها هم میتوانیم سر کنیم، مکاشفه واقعی برای بشر امروز است. این همون گرایش از پراکندگی به جمعیت خاطره که در شعر سعدی خیلی تکرار میشه. در این وفور وحشتناک گزینه ها گم نشدن و به اهداف روشنی بسنده کردن، اینها مسئله مهمی است که در واقع درسی است که ما از این مسئله عشق میگیریم که در سعدی، در شعر سعدی موج میزنه. به هر حال پیشینیان ما راجع به مسائلی که امروزه هم مبتلا به ما هست و گرفتاری ما هست پیشتر سخن گفتن و خیلی خوب هم سخن گفتن. ببینید مولانا، حالا اینجا یاد این بیت از مولانا افتادم،
یه بیتی داره، واقعا همه حرف رو اینا زدن، میگه که انگار که مثلا من احساس میکنم که خطاب به خود من این شعر هست، من که خودم گرفتار این پراکندگی و تشتتم واقعا و زخم خورده پراکندگی و تشتت و عدم تمرکز هستم، این شعر رو خیلی خوب میفهمم. گفت که عقل تو قسمت شده بر صد مهم، بر هزاران آرزو و تم و رم. تم و رم یعنی خشک و تر، یعنی همه چیز، یعنی تکثر. عقل تو قسمت شده بر صد مهم، بر هزاران آرزو و تم و رم. جمع باید کرد اجزا را به عشق، تا شوی خوش چون سمرقند و دمشق. عشق اون یگانه گوهری است که متمرکز میکنه، تمرکز میده به انسان، چیزی که سعدی کاملا این رو به نمایش میذاره. حالا فرقی نمیکنه، یعنی ما وقتی برای زمان خودمون اینها رو ترجمه میکنیم فرقی نمیکنه. عشق ممکنه معطوف به یک آرمان باشه، ممکنه عشق معطوف به یک اندیشه باشه، ممکنه به یک آرمان والای انسانی باشه. به هر حال اون چیزی است که به ما تمرکز میده و ما از پراکندگی ما رو نجات میده. برای اینکه پراکندگی در انسان دائما تردید و ترس ایجاد میکنه، برخلاف اون عشق شجاعت و شهامت میبخشه. وقتی شما تمرکز پیدا میکنید، من اینا رو گویی دارم برای خودم میگم، وقتی انسان تمرکز پیدا میکنه شجاعت پیدا میکنه. به همین دلیل بود که مثلا عرفا این رو میگفتن دیگه، این در ادبیات عرفانی ما زیاد، شمس این جمله رو داره که بعضیا ایراد میگیرن که خب یعنی چی، ولی خب خیلی آدم میفهمه، کاملا درسته. میگه اگه معشوقی در زندگی، حتما معشوقی داشته باش، اگه معشوقی هم نداری یه چوبی به تراش و او رو معشوق خودت کن. میدونی؟ یعنی در واقع میخواد بگه که جستجو کن و هدفی رو، آرمانی رو پیدا بکن که اون آرمان بتونه تمام اجزای حیاتی خودت رو متمرکز بکنه. میدونی؟ درست مثل این میمونه که شما دیدین که این پرتو خورشید، پرتاب آفتاب وقتی که میتابه خب یه قدر گرم میکنه. شما یه ذره بین وقتی برمیدارید میذارید در معرض آفتاب که تمام این پرتوها رو در یه کانونی متمرکز میکنه، وقتی شما میگه چطور میسوزونه و سکروتینایز میکنه، میسوزونه، سوراخ میکنه، پایین میره. بنابراین این صحبت در واقع تمرکز. پس من سخنم رو اینجا پایان میدم. ما 7 نکته رو من امروز خدمت شما عرض کردم. اون 7 نکته‌ای که گفتم به سرعت اینا بود: یکی راجب دوگانه اسارت و آزادی در دوران سعدی سخن گفتم، دوم این که چگونه این دوگانه اسارت و آزادی بر زبان سعدی تأثیر گذاشته، سوم این که مفهوم آزادگی کلید شخصیتی سعدی است، چهارم این که او 2 تکلیف برای آزادگان روشن میکنه، یکی قناعت برای مستمندان و دیگری مروت برای توانگران، پنجم سعدی در شعر عاشقانش ناگهان اسارت رو بر آزادی ترجیح میده ولی اون رو نافی آزادگی نمیدونه، ششم از برکات عشق یکی تمرکز بخشیست که سعدی اون رو برمیکشه، و هفتم اینکه تمرکز در زندگی امروز ما که جهان وفور گزینه هاست چگونه فریادرس ما خواهد بود.